الله متعال میفرماید کسانی که در راه الله، این راه چه راه علم باشد، این راه چه راه دفاع از حق باشد، این راه چه راهی برای پیروزی بر باطل باشد، کشته می شوند مپندارید اونها را مردگان، مرده نیستند، بل احیاء، بلکه اونها زنده هستند، چنان زنده ای که در نزد پروردگارشان روزی داده می شوند. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. وعده الله متعال برای ما انسان ها و برای کسانی که تانستن در گذشته ها مسیر مستقیم و همان مسیر مجاهده و تلاش را پیش بگیرن و تلاش بکنن و اون رضایت واقعی که نیاز هست برسن و به حد رضایت الله متعال را برسانن. الله متعال تحفه هایی در نظر دارد برای چنین انسان ها، برای انسان هایی که واقعا تلاش میکنن، برای انسان هایی که نخوابیدند، برای انسان هایی که تنبل نبودند و همیشه برای رسیدن به اوج اهداف والای انسانی چون خلافت و مجاهده و تلاش که اسم جهاد گذاشته میشه روش و ای که بتونن به اون حد توکل واقعی برسن و بعد از مجاهده و تلاششان توکلشان به الله متعال باشه و در لحظه لحظه، ثانیه ها، ساعت ها، روزها الله را با خود داشته باشند. این چنین انسان ها طبعا انسان های موفق هستند، انسان هایی هستند که الله متعال در این دنیا هم برای اونها زیبایی در نظر گرفته، تحفه های بسیار بسیار عالی در نظر گرفته و تقدیمشان میکند و در آخرت هم الله متعال طبعا برایشان تحفه های بسیار گرانبها و عالی در نظر دارد و اونها را تقدیمشان میکند. و امروز الله متعال برای ما این تحفه ها را بیان میکند که این تحفه هایی که ما برای انسان هایی که در اوج سختی و مشکلات، برای انسان هایی که در اوج پریشانی، برای انسان هایی که در اوج یأس و ناامیدی و اضطراب ایمانشان را حفظ کردند و قوت قلبشان را حفظ کردند، چه تحفه هایی در نظر داریم، چه ها برایشان تقدیم میکنیم در این دنیا و چه ها هم در آخرت. و انسان هایی که تانستن رضایت واقعی الله متعال را کسب بکنن و در حد رضایت برسانن خود را و رضایت الله متعال را کسب بکنن، چه چیزهایی برایشان در نظر گرفته شده. الله متعال میفرماید در سوره آل عمران آیه 165، در آیه 165 میفرماید اولما، آیا وقتی که اصابتکم رسید به شما مصیبتون رنجی قد اصبتم به تحقیق رساندید مثلیها دوچندان آن را، قلتم میگویید انا هذا، از کجا آمد این؟ داستان را بیان میکنه الله متعال به عنوان یک مثال باز هم داستان غزوه احد و داستان غزوه بدر که تعداد 3000 از ملائک به کمک مسلمانان آمدند تا اینها پیروز شوند، ولی ضربه‌ای که مسلمانان برای غیر مسلمانان زدند 2 برابر بود. آنچه اونها ضربه زدند و آنچه اونها رنج رساندند برای مسلمانان، الله متعال چنان قوت و قدرت برشان داد که 2 برابر اون را دوباره برای دشمن رسانیدند. حالا برای این که در زندگی ما بتونیم مشکلات را تحمل بکنیم و برای این که بتونیم برای دشمنان ما، اولین دشمن به عنوان شیطان و نفسی که در درون ما قرار دارد و بعد دشمنانی که در بیرون هستن، ضرباتی که میخواییم برشان برسانیم
و اون ضربه‌ای که ما برشان میزنیم دوچنچ باشه، چه کار باید بکنیم؟ کار ما این باید باشه که ما اون مراحلی که قبلا الله متعال برای ما بیان کرد اونها را در نظر بگیریم. اولین بحث همون بحث جهد و تلاش بود. اگر تلاش بکنین میتونین برای هر دشمنی ضربه دوچند وارد بکنین. اگر شما واقعا که یأس و ناامیدی نداشته باشین و امیدتون را حفظ بکنین، هر دشمنی را میتونین شکست بدین. و گفت صبر چون آتشی هست که هر مانی در مقابلش بیایه او را ذوب میکنه و محو میکنه، از بین میره. هیچ مانی در مقابل صبر نمیتونه ایستادگی بکنه. رفته گفت اگر واقعا میخواین مشکلاتتون حل شه و اگر واقعا میخواین که شما به اوج موفقیت و پیروزی برسین، شما باید توکلتون به الله متعال باشه. در ثانیه ها و لحظه های زندگی الله را با خود داشته باشین. بسم الله در زبانتون باشه. بسم الله یعنی این که من آغاز این کارم و انجام این کارم با زیبایی و حسن هست، با نیت خیر هست به نام الله. بسم الله یعنی این که من میخوایم یک کار مثبت انجام بدم. بسم الله یعنی این که ما واقعا تصمیم گرفتیم که یک تحولی از درون ایجاد بکنم. بسم الله یعنی این که این اقدام نیک هست و من استقامت دارم چون الله را با خود دارم. و این توکل واقعی هم بعد از تلاش، بعد از صبر، بعد از مبارزه در مقابل مشکلات. حالا داستان بدر از سخت‌ترین روزهایی هست که بالای صحابه گذشت. الله متعال مثال میذاره تا ما از او 5 بگیریم که در سخت‌ترین لحظات زندگی حتی ما بتونیم که در مقابل مشکلات زندگی مبارزه بکنیم. به حد انسان بعد از این نیروها، بعد از این صفتها، چون صفت جهاد، تلاش، چون صفت صبر، چون صفت توکل، اگر واقعا با ایمان واقعی در وجود انسان رشد کرده باشه، به حد انسان قوی میشه. به حد انسان قوی میشه که هر مشکل رو در زندگی حل میکنه، هر دشمنی رو در زندگی شکست میده. و بعد انسان خود حیرت زده میشه. قلتم میگوید انا هذا، از کجا آمد این؟ من چگونه تونستم واقعا این کار را انجام بدم؟ خودتون شگفت زده میشین از این قوت و قدرتی که داخل بدن شما ایجاد شده از این صفتها. این صفتها بمب انرژی هستن در قلب انسان که تولید میشه و انسان خیلی قوی میشه. قل بگو هو من عند انفسکم، این مصیبتی که برای شما رسیده از طرف خود شما هست. وقتی دشمن در مقابل اصحاب ایستاد شد و شکست خورد و 2 چند ضربه رسید، گفت این از کجا آمد؟ چگونه شما دانستید اینقدر قوی عمل بکنید؟ پاسخش این بود چون شما ایمان نداشتید، ضعیف بودید. این ضربه از نزد خودتان هست، یعنی خودتان به خود ضربه زدید. و چون ما ایمان داشتیم، ما قوی بودیم، توکل داشتیم، ما که تونستیم پیروز شویم. پس ایمان مثل یک قوه واقعی داخل قلب انسان تولید انرژی میکنه. انسان از یأس و ناامیدی و اضطراب و استرس و اینها به دور نگهداری میکنه. و اون قوت واقعی که انسان نیاز داره برای رفتن در این راه طولانی و این بحر عمیق که توشهش هم خیلی کم باشد، توشه زیاد، ایمان واقعی هست. و اونایی که ندارن ضربه میخورن. و الله متعال میگه همه کارهای شما از نزد خودتان هست. ان الله علی کل شیء قدیر، هر آینه خدا بر هر چیزی تواناست.
هر کاری را شما بخواین الله متعال او را انجام می‌دهد و او توانا است. پس تحفه‌ای که الله متعال برای اینها داد پیروزی و ضربه دوشندان برای دشمن بود اول. و ما اصابکم و آنچه رسید به شما یوم التقى الجمعان، روزی که التقا کردند دو گروه با هم، یعنی دو گروه حق و باطل با هم دیگه مقابل شدند. فباذن الله، این به حکم خداست. فباذن الله، پس به حکم خداست. ولیعلم المؤمنین، و برای این که بدانند مؤمنان. الله متعال نصرت مستقیم خود را برای مؤمنان روان کرد. زمانی روان کرد این نصرت مستقیم که اونها ایمان و قوت و توکل خود را حفظ کرده بودند در غزوه بدر و احد. والله متعال می‌فرماید آنچه برای شما رسید روزی که دو گروه با هم یک جا شدید، این به حکم خدا بود و خدا حکمش نظر به ایمانها، نظر به قوت قلبها نازل میشه. اگر فرض بکنید صحابه در میدان جنگ میترسیدن، اگر صحابه در میدان مجاهده میلرزیدن، اگر پا به فرار میگذاشتن، آیا الله متعال اونها را نصرت میکرد؟ نه، چون استقامت کردن، چون پایداری کردن، به حرف منافقین گوش نکردن، ارزش واقعی ایمان و ارزش واقعی حق را احساس کردند و دنبال پیروزی و موفقیت ایمان و حق بودند، الله متعال به اونها حکم کرد و متمیز ساخت مؤمنان واقعی را از جمع منافقین. ولیعلم الذین نافقوا، و کسانی که منافق هستن اونا هم بفهمن. ببینین الله متعال وقتی حکم را در غزوه احد و غزوه بدر اجرا کرد، متمیز ساخت مؤمنان واقعی را با منافقان. شما مؤمن هستید و شما هم منافق، همه فهمیدن. حالا در هر زمانی در سیاست ها این آیات بیشتر سیاسی هم هستن، حاکمان سیاسی و فهمن که اگر برای شما الله متعال روز یک مشکل را سر راهتان میاره و شما با اون مشکل مقابله میکنین، برای این هست تا فهمیده شود چه کسی واقعا میتونه در مقابل این مشکل مقابله بکنه و میکنه و چه کسی نمیتونه و فرار میکنه، چه کسی واقعا ایمان داره، چه کسی واقعا منافق هست. و اون زمان هم چنان شد که کسانی که ایمان داشتند معلوم شدند که متزلزل نشدند، از میدان جنگ نگریختند و پا و فرار نگذاشتند و قلبشان استقامت و استواری داشت. ولی منافقان متزلزل شدند و پا و فرار گذاشتند، پراکنده شدند، اضطراب استرس گرفتند. آها، فهمیده شد که این گروهی باطل هست، اینها منافق هستند، چون نفاق باعث تزلزل ایمان میشه. و قیل، و گفته شد لهم برای ایشان تعالوا، که بیایید، قاتلوا فی سبیل الله، بجنگید در راه الله، او ادفعوا، یا این که دفع کنید، دفاع بکنید از خودتان، یا بیایید بجنگید. جنگ و دفاع این دو مسئله بود. یا بیایید در مقابل سپاه دشمن بجنگید یا هم از خودتون دفاع بکنید. مسلمان باید به حدی باشه که در مقابل دشمن بتونه بجنگه. حکومت‌های اسلامی باید به حدی باشن که در مقابل دشمن بتونن بجنگن. اگر حکومت اسلامی و انسان مسلمان نتونه در مقابل دشمن، اول دشمن واقعی درونی به عنوان نفس، دوم دشمن‌های بیرونی انسی، شیاطین انسی، نتونست بجنگه، حداقل دفاع از خود کرده بتونه. نمیتونی در مقابل کفر بجنگی، حداقل از حق خود، از حریم خود، از اون مرزهای انسانی خود باید دفاع بکنی. نباید بگذاری که بالای ظلم صورت بگیرد در جامعه، مظلوم نشی. الله متعال چنین دستور میده، یا در مقابل کفار بجنگید
یا هم اگر نمی جنگید از حق خود دفاع بکنید، نگذارید حق شما پایمال شود بیاین ببرن، چون این کار درست نیست. قالوا گفتن لو نعلم، اگر بدانیم قتالا جنگ را، لتبعناکم، البته پیروی میکنیم شما را. گفتن که ما وقوع جنگ را اصلا نمیبینیم، یک فریب و شعبده بازی هست. اگر میدانستیم که این جنگ شما در غزوه احد، این نمیگن جنگ حقیقی و واقعی هست، حتما با شما میرفتیم. ولی ما فکر میکنیم که جنگ شما جنگ واقعی نیست. این چون این تصور میکردن منافقان برای این که روحیه مسلمانان را ضعیف بسازن، این حرفا را برایشان میگفتند. الله متعال میفرماید اگر انسانی در میدان جنگ و مجاهده و تلاش مسلمانی نتونه اول انسان در مقابل نفس خود، دوم در مقابل دشمن در بیرون بجنگه یا از خود دفاع بکنه، و منافق میشه. و هم للکفر یومئذ اقرب، در او روز انسان به کفر نزدیکتر میشه. چنانچه داستان اونها هم منافقین دوران صحابه هم الله متعال میفرماید به کفر نزدیک بودند که وارد کفر شوند، چون منافقت خیلی بدتر هست. انسانی که منافق میشه از صفت منافق چه هست؟ این متزلزل شدن، متزلزل کردن دیگرها و طوری عمل کردن که گویا آنچه الله متعال میگه وعده ها دروغ هست. اینها متزلزل میسازه انسان متزلزل شکست میخوره. انسان شکست خورده طبعا انسان درستی نیست، انسان مظلوم هم انسان درستی نیست. منهم للایمان، از ایشان بجانب، یعنی اگر خط ایمان و کفر باشه اونا به کفر نزدیکتر هستن تا به ایمان. تا به ایمان به کفر اونها نزدیکتر هستند. پس چنین شد که اگر در مرکزیت بحث نقطه صفر باشد که هیچی وجود نداره، ولی این طرف نقطه مثبت ها باشد و کلن گراف ایمان باشد و این طرف هم نقطه منفی ها باشد و گراف کفر باشد، یک انسانی رو شما میبینین در زندگی چون که ایمانش تا به اینجا هست، فرض بکنین مثبت 10. یک انسان رو میبینین ایمانش تا به اینجا هست، مثلا مثبت 30. هر انسانی مقدار ایمانش فرق میکنه. هر انسانی. یک انسانی هم اینجا هست ایمانش، فرض بکنین 50. همین شکل در کفر هم یک انسانی که وارد کفر میشه گناهان کبیره هم انجام میشه، در پلی کفر ظالم میشه و این مسائل. ولی منافق کجا قرار داره؟ منافق دقیقاً اینجا قرار داره. اینجا منافق قرار داده که در نقطه صفری هست. یعنی منافق یک بار میبینیش که میای این طرف، یک بار میبینیش میره او طرف، یک بار میبینی به طرف ایمان میای، یک بار میره به طرف کفر. انسان منافق چنین هست. باید اینها رو شناسایی بکنین که از جمله بدترین هست. و اینا را گفت الله متعال. کسانی که منافقین بودن در دوران پیامبر صلی الله علیه و سلم و امروز هم اگر باشن در میان مسلمانان، چنین هست میگه اینها به کفر نزدیکتر هستند، یعنی بیشتر تمایلشان به طرف کفر هست تا به ایمان.
تا به ایمان بیشتر به کفر تمایل دارن. یقولون بافواههم ما لیس فی قلوبهم، به زبانها میگویند، به دهنها میگویند آنچه نیست در دلهایشان. منافق به دهن یک چیزی میگه و در دلش اون نیست. والله اعلم بما یکتمون، و خدا میداند و خدا داناتر است به آنچه آنها در قلب پنهان میکنند. الذين قالوا، آنان که گفتن لاخوانهم، برای برادران خود، و قعدوا و باز نشستند، لو اطاعونا، اگر اطاعت میکردید ما را، ما قتل کشته نمیشدید. چیزهایی که الله متعال داد برای مسلمان ها یکی بود که منافقین را بعد از این سختی ها و مشکلات روشن ساخت که این انسان های منافق هست، اینا رو بشناسین، گل نخورین جواسیس منافقین. حالا میگه منافقین یک صفتشان این بود که برای برادران خود میگفتند و قعد و باز نشستن، لو اطاعونا، اگر ما را پیروی میکردید به میدان جنگ نمیرفتید، ما قتل کشته نمیشدید. پاسخ الله متعال چقدر زیبا هست. قل بگو فدرعوا، پس شما دفع کنید، ان انفسکم الموت، از نفسهای خودتان مرگ را، این کنتم صادقین راست میگید. الله متعال برشان میگه شما اونا رو چی میکنید اگر پیش شما میماندن کشته نمیشدن، در میدان جنگ نمیرفتن، در خانه کشته نمیشدن، حالا شما مرگ را از خودتان دفع بکنید اگر میدونید و اگر صادق هستید. چگونه دفع میکنید؟ دفع کردن نمیشه. ولا تحسبن، دیگه چیزی که الله متعال برای مؤمنان واقعی داد، ولا تحسبن الذين قتلوا، و مپندار کسانی را که کشته شده اند، فی سبیل الله، در راه الله، امواتا، مردگان، بل احیاء، بلکه زندگانند، عند ربهم یرزقون، نزد پروردگارشان روزی داده می شود. الله متعال می فرماید کسانی که در راه الله، این راه چه راه علم باشد، این راه چه راه دفاع از حق باشد، این راه چه راهی برای پیروزی بر باطل باشد، کشته می شوند، مپندارید اونها را مردگان، مرده نیستند، بل احیاء، بلکه اونها زنده هستند، چنان زنده ای که در نزد پروردگارشان روزی داده می شوند. هم در این دنیا زنده هستند چون جسم از شهدا در زمین خاک نمیشه. الله متعال تقدس اون جسم را حتی نگاه میکنه و روح اونها میره به عالم بالا، همون شکلی که ما غذای جسمی داریم، غذای روحی داریم، روح ما نیاز به غذا داره. الله متعال اون روح ها را غذا میکنه و از غذا اونها استفاده میکنن. غذای روح چه هست؟ عبادت، معرفت، دیدار با الله متعال. پس اونها در واقع زنده هستن، میتونن بر بگردن در زمین، میتونن با روح خود سیر بکنن، میتونن با آنچه میخواهن از الله متعال برشان تقدیم بکنن. دیگه چیزی که برشان میگه کسانی که در راه الله کشته شدن، فریحین بما آتاهم الله من فضلی، به آنچه که الله متعال از فضل خود به اونها داده خوشحال هستند. طبعا نعماتی که الله متعال به انسان در نظر گرفتن نعمات زیبا هست و انسان به اونها خوشحال میشه، هم خوشحال هستند. و یستبشرون، و شاد میشوند، بالذین، به آنانی که لم یلحقوا بهم، نپیوستند به ایشان، من خلفهم، از پس ایشان. یک شادی دیگه برای شهدا این هست که مقامشان به حدی بلند میشه که اینها خوشحال میشن که از مسلمان ها دیگرها هم شهید شوند و مقام شهادت بیاین وارد بهشت شوند. از بزرگان صحابه چون حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بزرگترین آرزویشان شهادت بود. شهادت واقعی زمانی است که انسان واقعا از حق دفاع بکنه، به حق برسه، به علمیت و دانایی برسه و بتونه یک چیزی از خود به جا باقی بمانه.
و بعد در این مسیر علم، در این مسیر تلاش و مجاهده و در این مسیر رسیدن به کمال و موفقیت انسان بمیره، شهید شوه، کن راه واقعا راه حق باشه و تمام زیبایی ها و خوشحالی هایی که الله متعال در نظر گرفته بت برسه. آرزوی شهادت آرزوی زیبا هست، ولی در موقعش بعضی که انسان واقعا یک کاری انجام داده باشه، یک خدمتی کرده باشه، اونها خوشحال میشوند که از دوستانشان کسانی بیاین با اونها بپیوندن. الا آگاه باشید الله خوف علیهم، نیست هیچ خوفی بر ایشان، ولا هم یحزنون، و نه ایشان غمگین میشوند. این بزرگترین درجه هست که الله متعال به یک انسان قائل شده، درجه ای که در بهشت درجه خروج از خوف هست. انسان دیگه خوف و ترسی نداره، انسان دیگه با اون اطمینان و آرامش درونی و قلبی رسیده. این دنیا هم میشه این کار را کرد. اونی که واقعا در مسیر حق هست دیگه چرا باید ترس داشته باشه؟ اونی واقعا در مسیر علم هست چرا باید ترس داشته؟ اون که در مسیر کمال و رشد و موفقیت چرا باید ترس داشته باشه؟ اونی که الله متعال را با خود داره چرا باید غمگین باشه؟ بر او غم حرام هست. و این انسان به اوج خوشحالی میرسه، شادمانی میرسه که هیچ خوفی بر اون نیست و غمگین و محزون هم هرگز نمیشود. حزن و غمگینی نثار این انسان نمیشه. چیز دیگه که الله متعال برای انسانها در نظر گرفته، برای اونهایی که در مسیر حق هستن و شهید میشن، یستبشرون بنعمت من الله، شاد میشوند به نعمتی از جانب الله و فضل و فضل او. نعمت الله متعال بی حساب هست، رحمات الله متعال بی حساب هست و چنان رحمات و نعمات بر اینها داده میشه که اینها به اوج شادی میرسه که هدف از زندگی رسیدن به شادی هست، رسیدن به اون خوشحالی و سرور واقعی قلبی هست. انسان باید شاد باشه، انسان باید به شادی برسه. شادی درونی همان تحولی هست که باعث میشه انسان از گودالهای غفلت و نادانی و جهل و از غم و اندوه بیرون شود و به آنچه واقعا میخواد در مسیر کمال و رشد و موفقیت برسه، مثل یک نیرو عمل میکنه این شادی درونی. و انسان باید در این دنیا از هر مسیری میشه به این شادی برسه که هیچ مسیر زیباتر از مسیر بودن و داشتن الله متعال نیست و استفاده از نعمات او نیست. از نعمت الله استفاده میکنیم برای رسیدن به شادی، برای رسیدن به اون رحمت واقعی الله متعال که بر ما نصیب کرده به عنوان اهداف و والای خلافت و دیدار. و این شادی ها را الله متعال در بهشت در نظر گرفته برشان میچه و ان الله لا یضیع اجر المؤمنین، و الله لا یضیع، ضایع نمی کند اجر المؤمنین، اجر مؤمنان را. به هر مؤمنی الله متعال اجرش را میچه. الذین استجابوا، کسانی که استجابت کردند، لله و رسول، از الله و رسول. چه کسانی به شادی واقعی میرسند، چه کسانی شادی واقعی و خوشحال را تجربه میکنند؟ کسانی که واقعا الله را با خود داشته باشند و از او استجابت بکنند و رسول را در کنارش. من بعد ما اصابهم القرح، بعد از آن که رسید به ایشان زخم. انسان زخم میرسه، با اونها هم به صحابه هم زخم رسید ولی تحمل کردن،
صبر کردند، تداوی کردند، تلاش کردند تا الله متعال به اون شادی های واقعی اونها را رساند. هر شادی پس از یک زخمی نهفته و پنهان هست. هر جا شما زخم خوردید، هر جا شکست خوردید، هر جا دردی دیدید، بفهمید که پس این درد، پس این زخم یک شادی پنهان هست. من بعد ما اصابهم القرح، بعد از آن که رسید به ایشان زخم، للذین احسنوا منهم، به کسانی که نیکوکاری کردند از ایشان، و تقوا و پرهیزگاری کردند. برای کسانی که نیکوکاری کردند، برای کسانی که پرهیزگاری کردند، الله متعال چه در نظر گرفته؟ در آخرت اجر عظیم، ثواب بسیار بسیار بزرگ، یعنی خوشحالی بسیار بسیار بزرگ، یعنی سرور، یعنی شادی، یعنی خروج از غم و پاکاری قلب از کثافت‌ها و صفات منفی. اینها هست اجر عظیمی که الله متعال برای ما نصیب میکنه و از بهشت ما میتونیم از تمام نعمات استفاده بکنیم. و آخرین و بزرگترین نعمت همان دیدار الله متعال هست که برای انسانهایی که واقعا مجاهده و تلاش کردند میرسه. الذین، کسانی که قال گفت، لهم به ایشان، الناس مردم، ان الناس هر آین مردم، قد جمعوا، به تحقیق جمع کردن، لکم برای شما، برای مقابله با شما. فرض بکنی یک انسانی میایه میگه فلان لشکر در مقابله با شما آماده کرده سپاهی، فلان انسان که بیایه با شما مقابله بکنه، فلان دشمن آمده در مقابل مسلمان ها میخواه مقابله بکنه. قد جمعوا، جمع کرده، لکم فخشوهم، پس بترسید از اونها. ببینید کسانی که گفت به ایشان مردم که هر آینه، قد جمعوا لکم فخشوهم، جمع کرده در مقابل شما دشمن لشکر بزرگی، پس بترسید، فخشوهم، بترسید از لشکر، فزادهم ایمانا، پس بر خلاف این که مؤمن واقعی از دشمن نترسید، بر خلاف این که ترس در قلبش ایجاد نشد برای مبارزه و برای رسیدن به حق، فزادهم ایمانا، پس زیاد شد ایمانهایشان. هر باری که شکست میخوری باید بار بعدی بزرگتر و قویتر عمل بکنی. هر باری که زخم میخوری باید بار بعد، دفعه بعد قویتر عمل بکنی. ایمان افزایش پیدا میکنه و افزایش پیدا کرد این ایمان انسانهایی که اینجا بودن. و قالوا، و گفتن، حسبنا الله، کافی است برای ما خدا، و نعم الوکیل، و چه زیبا و خوب کارساز هست الله متعال. الله برای ما کافی است. هیچ جمله زیباتر از این جمله نیست و این از بزرگترین جملاتی هست که انسان میتونه در زندگی خود داشته باشه. حسبنا الله. تمام این شرایط و شرطها را که انسان داشته باشه باید بگوید حسبنا الله، کافی است برای ما الله، و نعم الوکیل، و چه زیبا و خوب کارساز. هر مشکلی در زندگی با این جمله حل میشه. هر مشکلی داشته باشی الله متعال در اون مشکل را رمزگشایی میکنه، برات نشان میده میتونیم در چند لحظه حلش بکنی. حسبنا الله و نعم الوکیل. این تنها به زبان گفته نشه، بلکه این جمله در قلب جریان پیدا بکنه و از قلب پمپ شوه و تمام بدن و تک تک حجرات بدن این جمله را احساس بکنه که این انسان الهی شده، این انسان خدایی شده و واقعا که تنها و تنها قلبش به خدا وابسته است. فانقلبوا، پس بازگشتند مسلمانان، به نعمت من الله، به نعمت از جانب الله، و فضل، و فضل او، لم یمسسهم سوء، پس رسید ایشان را، پس نرسید، لم یمسسهم، نرسید ایشان را، سوء، بدی به مسلمانان نرسید، و
تبعوا رضوان الله و پیروی کردند رضایت و خوشنودی الله را. رسیدند به اون رضایت و خوشنودی الله متعال، اون رضایت واقعی که الله متعال برای مسلمانان و مؤمنان در نظر گرفته بود. به اون رضایت واقعا که رسیدند، احساس کردن اون رضایت. این چقدر زیبا هست زمانی که انسان رضایت واقعی الله متعال را کسب میکنه و میفرماید حسبنا الله و نعم الوکیل. اگر این جمله را گفتی، اگر این دعا را خواندی و در قلبت و در وجودت این بود که حسبنا الله کافی است برای ما الله و نعم الوکیل و چه زیبا و خوب کارساز هست الله متعال تو را به خوشنودی میرساند و شما برای این که به خوشنودی برسید باید از حکم الله و خوشنودی الله متعال پیروی بکنید. هر حکمی را الله متعال دستور داده انجام بچه، اون حکم باعث خوشنودی الله متعال میشه. وقتی شما انجام میچید و خوشنودی الله متعال باعث میشه شما هم به خوشنودی برسید. سبحان الله. ما چه باشیم که الله را خوشحال بسازیم، ولی خوشنودی الله متعال در مثبت هاست، در اعمال خیر هست، در زیبایی ها هست، در شادی واقعی درونی انسان هست. و انسان وقتی الله متعال را خوشحال میسازه، نمیتونیم ما که الله را خوشحال بسازیم، یعنی از اون خوشحالی و خوشنودی الله متعال پیروی میکنه چه انسان میتونه که به خوشنودی واقعی برسانه خود را. والله ذو فضل عظیم، و الله و خدا دارای اون فضل بزرگ و عظیم هست. و در مقابله به این انسان ها وقتی سست و ضعیف میشن، علتش چه هست؟ علت سستی و ضعف انسان ها این هست که الله متعال میفرماید انما ذالکم الشیطان، و جز این نیست که این شیطان هست یخوف اولیاءه که میترساند دوستانش را. منافقین چون ترسیدند، منافقین چون میترسند، و انسان اگر در قلب ترسید از بیان حق، از موفقیت، از مبارزه در مقابل مشکلات، اگر انسان ترسید بفهمه این ترس از شیطان میآید. و خدا نکند که انسان بترسد، و اگر انسان ترسید به این مفهوم که شیطان به انسان قریب شده و شیطان هست که ترس در او منشأ دارد. ترس از شیطان هست و انسان نباید از مشکلات و معایب و خطرات زندگی بترسد، چنان به دنبال موفقیت و زیبایی انسان حرکت بکنه که ترسی در وجودش نباشه. اگر ترسید بفهمه که شیطان به اون نزدیک، فلا تخافوهم، پس مترسید از اون ترسی که شیطان برای شما عرضه می کند، پس مترسید از اون ترسی که انسان‌های منافق در اطراف شما هستند ترس را برای شما عرضه می کند. الله متعال میگه مترسید و خافونه، و بترسید از من. اگر ترس واقعا میخواین که اون ترس واقعی باشه که شما رو به موفقیت برسونه، ترس از الله متعال هست، ترس از شیطان هست، ترس از این که تو به شیطان نزدیک شوی، ترس از نزدیک شدن به باطل، ترس از کار اشتباه، ترس از افتادن از سر یک بلندی، ترس از افتادن لبه بام، ترس از افتادن از لبه به یک گودال پر از آتش. این ترس از لحاظ روانشناختی در وجود انسان خوب هست و الله متعال این چنین ترس در قلب انسان ایجاد میکنه تا قلب انسان به پاکی و سلامت برسه. ان کنتم مؤمنین، اگر شما هستید مؤمنان واقعی. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب